مذاکرات هسته‌ای آلماتی بین نمایندگان جمهوری اسلامی ایران و گروه پنج به علاوه یک روز پنجم آوریل شروع و ششم آوریل بدون دستیابی به توافق پایان یافت. نمایندگان جمهوری اسلامی ایران در روز اول گفتند پیشنهادهای مشخص و مهمی به کشورهای غربی ارائه کردند. اما یک دیپلمات غربی گفت که ایران هیچ پاسخ ملموسی به پیشنهاد اخیر قدرت‌های جهانی از جمله آمریکا، بریتانیا و روسیه نداده است. در حالی که در روز نخست مذاکرات خوشبینی‌هایی مبنی بر احتمال دستیابی به توافق مطرح شده بود، کاترین آشتون پس از پایان روز دوم اعلام کرد که این مذاکرات هیچ نتیجه‌ای در بر نداشته است. مسئول سیاست خارجه اتحادیه اروپا در جمع خبرنگاران گفت روشن شد که مواضع دو طرف بر سر مسائل اساسی با هم فاصله بسیاری دارد. بنابراین توافق کردیم که هر یک از طرفین این مذاکرات در پایتخت‌های خود این مذاکرات را بررسی کنند. کاترین آشتون مسئول سیاست خارجه اتحادیه اروپا در پایان دومین روز از گفتگوهای هسته‌ای ایران و گروه پنج به علاوه یک متشکل از پنج عضو دائم شورای امنیت سازمان ملل متحد به علاوه آلمان که در شهر آلماتی قزاقستان انجام شد گفت دو طرف به توافق نرسیدند. خانم آشتون گفت در دو روز مذاکره بحث‌های سخت و طولانی داشتیم و روشن شد موازمان همچنان از هم فاصله دارد. همزمان سعید جلیلی دبیر شورای عالی امنیت ملی و مذاکره کننده ارشد اتمی ایران نیز گفت اگر کسانی می‌خواهند اعتماد ایران را جلب کنند باید از رفتارهای خصمانه با ملت ایران پرهیز کنند. کشورهای غربی ایران را متهم کردند که از طریق غنیسازی اورانیوم با غلظت بالا در صدد دستیابی به سلاح هسته‌ای است. جمهوری اسلامی ایران با رد این اتهام تأکید دارد که برنامه هسته‌ای کشورش صلح آمیز است. کشورهای عضو گروه پنج به علاوه یک همچنین از جمهوری اسلامی ایران خواستند که غنیسازی اورانیوم 20% را متوقف کند و آنها نیز در مقابل بخشی از تحریم‌ها را لغو خواهند کرد. بر اساس این پیشنهاد اگر تهران کار بر روی بخش‌های حساس برنامه هسته‌ای خود را متوقف کند، بخشی از تحریم‌های اقتصادی کاهش خواهد یافت. در اجلاس قبلی آلماتی، اعضای گروه پنج به علاوه یک تلاش کردند ایران را به توقف تولید و ذخیره اورانیوم 20% متقاعد کنند. آنها همچنین از ایران خواستند تأسیسات غنی‌سازی فردو در نزدیکی قم را تعطیل کند. پیش از آلماتی نیز 7 دور مذاکره هسته‌ای، 3 دور در ژنو، 2 دور در استانبول، 1 دور در بغداد و 1 دور در مسکو میان ایران و گروه پنج به علاوه یک برگزار شده بود. همزمان رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس رژیم ایران میگوید ایران هیچگاه غنی‌سازی اورانیوم را متوقف نمی‌کند. علاءالدین بروجردی با متهم کردن کشورهای غربی به زیاده‌خواهی خواستار عقب نشینی غرب از تحریم ایران شد. واکنش سایر مقامات جمهوری اسلامی ایران سکوت بود. از دیگر سو یک روز پس از ناکامی مذاکرات هسته‌ای ایران و گروه پنج به علاوه یک در آلماتی قزاقستان، قیمت انواع ارزهای خارجی در بازار آزاد تهران بالا رفت و هر دلار آمریکا نسبت به روز قبل از آن حدود 150 تومان افزایش پیدا کرد. گرچه نرسیدن به توافق در مذاکرات پیشتر هم رخ داده است، اما این بار برخلاف نشست‌های قبلی حتی با اعلام زمان و محل برگزاری برای مذاکرات بعدی نیز همراه نبود. درباره مذاکرات ویلیام هیگ وزیر خارجه بریتانیا نیز در بیانیه‌اش نوشت هنوز شکاف بزرگی بین طرفین مذاکرات وجود دارد و سرگئی ریابکوف معاون وزیر امور خارجه روسیه و نماینده این کشور در گروه 5 به علاوه 1 پس از پایان مذاکرات دو روزه آلماتی گفت میان دو طرف مذاکره کننده تفاهم متقابل وجود ندارد. ریابکوب افزود از نگاه ایران مواضع کشورهای غربی حاضر در گروه پنج به علاوه یک کمی ناامید کننده است. نماینده روسیه در ادامه اظهاراتش از حق ایران برای غنی‌سازی اورانیوم زیر نظر آژانس بین المللی انرژی اتمی دفاع کرد و گفت مسکو مخالف تحریم‌های یک جانبه علیه ایران است. از سوی دیگر در واکنش به شکست آخرین دور مذاکرات هسته‌ای ایران با قدرت‌های بزرگ، اسرائیل از جامعه بین المللی خواست که در برابر ایران موضع قاطع اتخاذ کنند. همچنین بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل
پیش از آغاز دومین دور مذاکرات گفته بود که ادامه گفتگوها با ایران هیچ نتیجه ای نخواهد داشت، زیرا به نظر او جمهوری اسلامی تنها به دنبال کسب زمان برای تکمیل برنامه غنی‌سازی خیش است. زمامداران اسرائیل عقیده دارند که تنها با یک ضربه نظامی است که میتوان جمهوری اسلامی را از دستیابی به سلاح هسته‌ای باز داشت. اما جان کری وزیر امور خارجه آمریکا در استانبول گفت 6 قدرت جهانی برای پایان دادن به مناقشه هسته‌ای با ایران به مذاکره ادامه می‌دهند، اما تأکید کرد که این روند برای همیشه نخواهد بود. در ادامه 2 مؤسسه تحقیقاتی آمریکایی گفتند که ایران علی‌رغم هزینه سنگین برنامه هسته‌ای خود از این برنامه دست نخواهد کشید. از سوی دیگر خاویر سولانا مسئول سابق سیاست خارجی اتحادیه اروپا میگوید تمرکز حکومت ایران بر انتخابات ریاست جمهوری آینده است و تا پیش از آن بعید به نظر میرسد گشایشی جدی در مذاکرات هسته‌ای ایجاد شود. بینندگان تلویزیون تیشک درود بر شما. امشب با برنامه صفحه دیگر در خدمت میهمانان گرامی برنامه جناب آقای حسن دایی نویسنده و تحلیلگر سیاسی، رحیم رشیدی روزنامه‌نگار و جمشید چالنگی روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی مسئله مذاکرات اتمی جمهوری اسلامی با 5 به علاوه 1 را مورد بحث و بررسی قرار خواهیم داد. ابتدا درود بر جناب علی جناب آقای رحیم رشیدی. درود به شما و خسته نباشید و همچنین به بینندگان عزیز تلویزیون تیش و همه دستاندارداران این تلویزیون درود میفرستم و عرض ادب و احترام دارم خدمتتون. جناب آقای رشیدی، در خصوص برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران در واشنگتن نشستی با حضور خاویر سولانا مسئول سابق سیاست خارجی اتحادیه اروپا برگزار گردید که جناب علی نیز به عنوان روزنامه‌نگار در این نشست شرکت داشتید. در این نشست چه مسائلی مطرح شد و نظر خاویر سولانا در خصوص برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران چه بود؟ بله، همان گونه که اشاره کردید، در واقع به اول اپریل هفته گذشته در مرکز انستیتو بروکینگ در واشنگتن، که این انستیتو از لحاظ تحقیقاتی و از لحاظ علمی در واقع در سطح بین‌المللی جایگاه خاصی داره، اونجا یک جلسه بسیار مهمی برگزار شد و آقای استیون پایفر که ایشون عضو مرکز آمریکایی اروپایی کنترل سلاح و نیز عضو بنیاد قرن 21 برای اطلاعات و امنیت هستش برنامه را باز کرد. ایشون گرداننده جلسه و پانل بودن. بعد دیپلمات بلندپایه اروپایی آقای خاویر سولانا که رئیس سابق سیاست مشترک خارجه اتحادیه اروپا و رئیس سابق پیمان آتلانتیک شمالی ناتو هستش که دارای تجربیات بسیاری با ایرانی ها هستش، چرا چون در مقاطع گوناگون ایشون رئیس کشورهای 5 به اضافه 1 بودن برای مذاکره و راهیابی و راه حل دموکراتیک برای برون رفت از این بحرانی که جمهوری اسلامی ایران مسببش هستش. بعد آقای کاری سامور اونجا بودن. آقای کاری سامور از شخصیت های سرشناس آمریکایی است، ایشون استاد دانشگاه در هاروارد و مشاور امنیت ملی آقای اوباما و هماهنگ کننده ممانعت از سلاح های کشتار جمعی هستش. اینها در واقع به بحث و گفتگو پرداختند و ارزیابی کردند مسائل مهم در این رابطه را و گفتند که جمهوری اسلامی ایران داره به نحو احسن بهره برداری میکنه از بحرانی که در سوریه وجود داره، از کارشکنی هایی که کره شمالی داره ارائه میده و جمهوری اسلامی ایران میخواد این فرصت ها را به پیش ببره و به سلاح اتمی دست بده. اونا اشاره کردن تا این مسائل و مشکلات در واقع وجود داشته باشه، جامعه جهانی آن گونه که شاید و باید هستش نمیتونه متمرکز بشه، فوکوس بکنه روی جمهوری اسلامی ایران و به ویژه برنامه اتمی این رژیم. و اونا گفتن که در هفته های آینده این نشست هایی که در قرقیزستان اینا برگزار میشه نتیجه ای نخواهد داشت و در واقع نشست در پی نشست خواهد بود، چرا چون ایرانی ها قابل اعتماد نیستن و پروسه خودشون و سیاست خودشون رو در این زمینه به پیش خواهند برد.
خب آقای سولانا در این خصوص نگفتند که راه حل برای مسئله هسته‌ای ایران چیست؟ آیا حمله نظامی هست یا یک گزینه دیگری در دست هست برای اینکه جمهوری اسلامی به سلاح اتمی دست پیدا نکنه؟ و در پایان میخوام جناب علی کوتاه بفرمایید که واقعا اهمیت این نشست‌ها در چیست؟ ببینید، در غرب به طور عموم و در ایالات متحده آمریکا به طور ویژه، قبل از اینکه یک سیاست به سیاست رسمی دولت تبدیل بشه، در چنین انستیتوهایی، در چنین مراکز تحقیقاتی و علمی و پژوهشی مورد کنش قرار میگیره، به بحث و گفتگو در واقع تبدیل میشه و بعد این به سیاست رسمی دولت آمریکا یا دولت‌های اروپایی تبدیل میشه. این اهمیت ویژه چنین نشست‌هایی، و میخوام اشاره بکنم آقای پورکریم که کشورهای عربی به این نشست اهمیت بسیار فراوانی داده بودن. سفیر کشورهای عربی، اکثریت کشورهای عربی در این نشست شرکت داشتن، تمام روزنامه نگاران مهم بین المللی در واقع CNN و فاکس نیوز و کانال 24 فرانسه و فرانس پرس و اینا در این نشست حضور پیدا کرده بودن. و در یک گفتگوی خصوصی که با آقای خاویر سولانا داشتم، از ایشون سوال کردم که راه نهایی چی هستش. ایشون گفت اجازه بدید که من در اینجا در رابطه با جنگ در این پروسه اظهار نظر نکنم، ولی تردیدی وجود نداره که اگر این راه دیپلماتیک که جامعه جهانی و به ویژه غربی ها کم و بیش ازش ناامید شدن، تمام گزینه ها بر روی میز هستش. و من فکر می کنم اینا برای اینکه جمهوری اسلامی ایران رو به عقب برونن، ولی تمام مشکلاتی که من اشاره کردم گریبانگیر سیاست جامعه جهانی در رابطه با جمهوری اسلامی ایرانه، ولی غربی ها و به ویژه آمریکایی ها مصمم هستند که جمهوری اسلامی ایران نمیتونه به صلاح کشتار جمعی دست بده. بله، خیلی متشکرم از جناب علی. جناب آقای رحیم رشیدی، روزنامه‌نگار، شب خوشی را برای شما آرزو مندم. سپاسگزارم. و درود بر جناب علی. جناب آقای جمشید چالنگی، جناب آقای جمشید چالنگی، درود بر شما. نمیدونم دوستان آقای چالنگی صدای بنده را دارن یا خیر. جناب آقای چالنگی، مثل اینکه آقای چالنگی صدای منو ندارن، ولی من میخوام اشاره‌ای داشته باشم به اینکه خاویر. الو الو الو، خوبین جناب آقای چالنگی؟ درود بر شما. خوبه. جناب آقای چالنگی، بحث برنامه در خصوص مذاکرات اتمی ما بین 5+1 و جمهوری اسلامی ایران هست. به نظر جناب علی واقعا هدف از برنامه اتمی جمهوری اسلامی ایران، آیا واقعا طوری که سران رژیم جمهوری اسلامی ایران میگن صلح آمیز بودن است، یا آنچنان که غربی ها میگویند دسترسی به سلاح‌های هسته‌ای است؟ و آیا فکر میکنین جمهوری اسلامی ایران در مذاکرات آلماتی و در کل مذاکرات به دنبال چیست؟ غربی ها به دنبال چی هستند؟ و بحران منطقه در مسئله اتمی ایران فکر میکنید چه نقشی داره؟ سلام مجدد به بینندگان گرامی شما. فرصت مناسبی هست که من تعید نوروز رو به همیهنان کردم از طریق تلویزیون شما تبریک بگم و خجسته باد بگم. عرض کنم خدمت شما اینکه نیت واقعی جمهوری اسلامی در مورد برنامه اتمیش چی هست، عملکرد جمهوری اسلامی هست که آدم رو به طرف نتیجه گیری میرسونه. اون چیزی که عمل میکنه جمهوری اسلامی تا به حال در ارتباط با برنامه اتمیش فرق میکنه به چه دوره ریاست جمهوری کدام یک از کارگزاران حکومت ایران در مقام ریاست جمهوری، چه آقای خاتمی و چه آقای احمد نژاد و پیش از این هر دو، عملکردشون نشون دهنده اینه که هدف برنامه اتمی استفاده مسالمت‌آمیز نیست. این مرحله اول هست. بله. پس چیست؟ این رو سازمان‌ها یا منابع اطلاعاتی یا منابع
ضد اطلاعاتی غرب و همینطور کشورهای منطقه هستند که گزارش‌های رو منتشر کردن مبنی بر اینکه عرض کنم خدمتتون که این برنامه اتمی حکومت ایران به سوی تولید بمب هسته‌ای میره. البته سازمان‌ها و تشکل‌های داخلی ایران هم در واقع اپوزیسیون حکومت ایران هم عرض کنم خدمتتون اطلاعاتی در این زمینه منتشر کردن. این اطلاعات های مورد تایید یا تا چند از مورد تایید قرار گرفته از طرف بسیار منابع بین المللی، این هم موضوعی است. بله. حکومت ایران این سازمان ها رو خب اسم نبرده ولی گفته سازمان های تروریستی یا منافقین، چیزی که حکومت ایران اسم میبره که طبعا منظور همون سازمان مجاهدین خلق بود. به هر حال منابع اطلاعاتی مختلفی چه داخلی چه خارجی این موضوع رو تایید کردن که هدف برنامه اتمی حکومت ایران هدف مسالمت آمیزی نیست و رو به سوی تولید بمب هسته‌ای داره. عملکرد حکومت هم همونطور که اشاره کردم میتونست این شک یا این شبهه یا این موضوع رو اگر در حد شک و شبهه بود برطرف کنه با رفتاری دیگه، یعنی رفتاری که این همه کش پیدا نمی کرد در حال جاهای مناطقی که به اصطلاح سازمان انرژی اتمی خواستارش هست باز می کرد، جاهایی که به اصطلاح منابع مربوط به سازمان ملل متحد نیست در مواردی خواستار بودن باز می آید و کشورهای عضو شورای امنیت سازمان ملل متحد نیست به اصطلاح اونها می تونستن نماینده های خودشون بفرستن و بازرسی کنن و قال قضیه رو بکنن و این قضیه هم بیشتر از واقعا یک هفته دو هفته یک ماه طول نمی کشید. بله. پس نتیجه ای که میشه گرفت هم عملکرد خود حکومت ایران هست که دامن میزنه به این موضوع و هم اطلاعات منتشر شده سازمان های اطلاعاتی غرب و منابع داخلی هست که تایید میکنه سمت و سوی برنامه اتمی جمهوری اسلامی رو که به سوی تولید عرض کنم خدمتتون بمب اتمی داره میره. بله و درود بر جناب علی. جناب آقای حسن دایی نویسنده و تحلیلگر سیاسی، سلام خدمت شما، سلام به مهمانتون، فکر میکنم آقای چالنگی هستن، سلام میکنم. بله هم آقای چالنگی هم آقای رشیدی هم بودند که با ایشون خداحافظی کردیم. جناب آقای دایی، آقای چالنگی بر این باور هستن که جمهوری اسلامی در واقع به دنبال صلح آمیز بودن برنامه هسته‌ایش نیست آنچنان که خودش میگه، در واقع به دنبال سلاح هسته‌ای هست. پس جناب علی فکر میکنین هدف جمهوری اسلامی از مذاکرات چیه و آنچه که غرب در این مذاکرات به دنبالش هست چیه، در حالی که جمهوری اسلامی در واقع کسی رو داره به عنوان ولایت فقیه و خاویر سولانا حتی بر این باور هست که سعید جلیلی هیچ قدرتی نداره به عنوان شخص مذاکره کننده با گروه پنج به علاوه یک؟ بله، عرض کنم که چند تا مطلب در سوالتون هست. بله. در درجه اول اینکه ماهیت برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی چیه؟ بله شخص من تردیدی وجود نداره که این برنامه اصلا معنا نداره که صلح‌آمیز باشه. ببینید دلایل مختلفی هست، من گزارشات متعددی در این مورد هم خودم نوشتم هم سالیانی که میبینم، هنوز یک کارشناس جدی در جهان وجود نداره که با دیده مثبت به این برنامه نگاه بکنه به چند دلیل خیلی ساده. من کوتاه اشاره کنم چون الان فرصتش نیست. بله. ببینید تمام داستان بر سر غنی سازیه. شما وقتی اورانیوم رو غنی میکنید میتونید ازش بمب بسازید یا در نیروگاه ازش استفاده بکنید. خب تمام این بهایی که جمهوری اسلامی میده و تحریم ها به خاطر غنی سازیه. وقتی که در یک کشوری مثل ایران که یک دونه نیروگاه وجود نداره، یعنی شما وقتی این اورانیوم ها رو غنی بکنه جمهوری اسلامی میگه برای مصارف صلح‌آمیز، کجا میخواد مصرف کنه؟ مثل که شما بنزین بخرید در خانه انبار کنید اتومبیل نداشته باشید. در ایران یک نیروگاه هست، اونم بوشه، سوختش رو روس‌ها تامین میکنن. 10 ساله که دنیا فهمیده، نزدیک 20 سال جمهوری اسلامی میلیاردها خرج کرده، مملکت رو نابود کرده که اورانیوم رو غنی بکنه، در حالی که یک دونه نیروگاه نداره.
دیگه همین یک دلیل کافی ما بفهمیم که این برنامه برای چیه. دوم، ما ایرانی ها دیگه خودمون اصلا وارد بحث‌های تکنیکی نشیم، کمی نگاه بکنیم. جمهوری اسلامی که هیچ کدوم از نیازهای جامعه رو برآورده نمی‌کنه، برایش ذره برنامه ریزی نمی‌کنه، نه غذای مردم رو تأمین می‌کنه، نه داروی مردم رو تأمین می‌کنه، کشاورزی و صنعت رو نابود کرده، مردم از بیداروی دارن میمیرن. این جمهوری اسلامی فکر اینه که یه روزی برق مثلا 20 سال بعد بخواد از نیروگاه هستی برق بگیره. همین الان داره کل چاهای نفت رو از بین میبره. نوشته بود مؤسسه کارنگی که اگه جمهوری اسلامی فقط نیروگاه های موجود خودش رو، نیروگاه های گازی، نیروگاه های آبی و غیره رو مدرن بکنه، با 10 میلیارد دلار مدرنش بکنه، تمام نیازهای برقش تامین میشه. خب این توی آمریکا چه کسی میتونه ادعا بکنه آخوندها دنبال تامین انرژی هستی هست؟ این نکته اول. دومش این که آقای سولانا نگفتن فقط این سعید جلیلی هیچ کار است، حتی اشاره کرد که وقتی که لاریجانی هم بود، لاریجانی هم وقتی که فکر میکرد که قدرتی داره و یه مقدار انعطاف نشون داد، گفت ما رفتیم ایران و خامنه ای لاریجانی رو هم برکنار کرد. بنابراین فقط مسئله لاریجانی یا جلیلی نیست، مسئله که برنامه هسته ای دست مافیای سپاه و خامنه ایه. به اعتقاد من هدف جمهوری اسلامی و هدف غرب هر دو ادامه مذاکرات. جمهوری اسلامی دنبال اینه که امید بده به اینا که همواره از مذاکرات چیزی حاصلشون خواهد شد، سعی کنه امتیاز بگیره، وقت بخره. الان مذاکرات آلماتی شکست خورده، تمام لابیستاش راه افتادن این طرف اون طرف میبخشید که بعد به جمهوری بیشتر امتیاز بدید تا کوتاه بیاد. غرب رو هم، غرب هم اگه مذاکرات رو ادامه نده، خب باید به جامعه پاسخ بده، ممکنه به طرف جنگ بره و دوست ندارن اینا دنبال این گزینه برن. بنابراین از ادامه مذاکرات دو تا فایده میبرن، یکی این که خب از جنگ دور میشن به اعتقاد خودشون، دومش هم اینه که شما وقتی مذاکره رو ادامه میدید، درب مذاکره رو باز میکنید، فشار رو میذارید رو خامنه ای، به مردم ایران و به جامعه بین المللی میگی که ببینید ما اهل صلح و سازش هستیم. این خامنه ای که نمیخواد، توپ رو در زمین اونها میگذارید، شکاف های داخل حکومت رو افزایش میدن، زمینه رو فراهم میکنن برای تحریم های بیشتر. بنابراین هر دو طرف از ادامه مذاکرات سود میبرن. بله جناب آقای چالنگی، آیا واقعا این تحریمایی که غرب بر علیه ایران در واقع اعمال کرده، آیا واقعا این تحریما کارساز بودن یا بیشتر واقعا بر مردم ایران کارساز بودن این تحریما؟ و چیزی که جناب آقای دایی صحبت کردن از اون گزینه بعد از تحریم ها، آیا این احتمال وجود داره که گزینه بعد از تحریم ها یک حمله نظامی به تاسیسات اتمی ایران باشه؟ ببینید من نمیدونم صدای من شنیده آقای دایی یا نه، سلام میگم دوباره به ایشون و خوشاستباد نوروز رو که چند روز از 13 روزش هم گذشتیم. بله، مسئله تحریم اون چیزی که واقعیت داره، پیامدهاش بیشتر دامن مردم رو گرفت و بدون تردید اثراتی هم روی خود حکومت دستگاه حاکمیت در ایران هم گذاشت به نحوی. اما درست مثل یک بازی به این شکل هست یا یک اتفاق به این شکل هست که کسی دارای 1000 تومان پول هست و یکی دیگه دارای 1 تومان پول هست، از هر دوتا یک ریال کم بکنن، اون که 1 تومان داره خب به زودی هیچ پول نخواهد داشت، ولی اون یکی دیگه 999 تومان خواهد داشت. مسئله حکومت ایران و مردم هم همینطوره. حکومت ایران اون چی که برش تأثیر میذاره بیشتر باندهای مافیایی هست، خب از موارد در مواردی ضرر خواهند کرد، ولی خب مردم ضررشون این همون 1 تومانه، خیلی به مراتب بیشتر خواهد. از کنم خدمتون یک مقداری نقل و انتقال پول رو در خارج از کشور برای گسترش نفوذ سیاسی خودش، نفوذ سیاسی که خرابکارانه توصیف شده، البته کم میشه این گسترش نفوذ سیاسیش به خاطر محدود بودن منابع مالیش. اما راه چاره عملا اگر پرسش بلافاصله همین باشه که راه چاره چیست، کدوم راه رو باید رفت تا
که هم اثرگذار باشه و هم آسیب کمتری به مردم برسه در این مرحله ای که هست. یک مقدار زیاد تحریم های جدیتر سیاسی هست، فهرست های منتشر شده که زیر تحریم به اصطلاح سیاسی هستن به خاطر نقض حقوق بشر، به خاطر حمایت از تروریسم، به خاطر همه این مسائل که بهش اشاره کردیم، خارج از مرزهای ایران افراد و حکومت از همین آقای رفسنجانی یا بقیه بگیرید و خیلی ها اسامیشون دست کم مطرح شده یا حکم علیهشون صادر شده. یکی اینه، یکی حمایت از به اصطلاح مخالفین حکومت هست. سنتی که همیشه در حمایت از دموکراسی غرب طریقت وجود داشته، این رو یعنی برجسته تر کردن مسئله نقض حقوق بشر در ایران هست در برابر برنامه اتمی جمهوری اسلامی، همون سیاستی که غرب همیشه داشت یا با هر هدفی هم که داشت. اقلا این مسئله بخشیش به سود مردم ایران بود، بخشیش به سود این بود که حکومت‌ها در ایران به قول معروف کوتاه می اومدن، فشارشون تا اندازه کمتر می شد و پیامدهای مثبت دیگه در جهت مردم داشت و می تونه داشته باشه. اما اون چی که احتمال داره تمرین نظامی اسمش یا ببریم یا هر عنوان دیگه ای داشته باشه، متاسفانه با عملکرد جمهوری اسلامی این خطر و این احتمال قدرت و قوتش بیشتر میشه. دست کم در منطقه اسرائیل هست که پنهان نمی کنه که به عنوان یک خطر برای خودش تلقی میکنه، بی منطق هم نیست. دست یافتن جمهوری اسلامی رو به سلاح اتمی، امروز روز ما شاهد هستیم که کره شمالی آمریکا رو تهدید کرده به سلاح کار بردن سلاح اتمی علیه آمریکا. بله. خب وقتی جهان این چنینه، حکومتی مثل کره شمالی بر قدرتی مثل آمریکا رو چنین تهدید میکنه، طبیعی هست اسرائیل این حق رو میشه براش قائل شد که نگران دست یافتن حکومت ایران باشه به سلاح هسته‌ای. بله. کشورهای عرب منطقه هم همینطور، و این نقطه مشترکی هست که اسرائیل و کشورهای عرب رو دست کم به هم نزدیک میکنه از نظر سیاسی که دیدیم در این 10 ساله بیش از هر زمانی نزدیکتر شده بودن، شدن به هم دیگه. بنابراین احتمال این که این سخن بسیار گفته شده با صدای بلند در اسرائیل که تأسیسات اتمی ایران رو چنان که این خطر به نقطه اوجش برسه احتمالا مورد حمله قرار میده، این احتمالش قدرت بیشتری خواهد گرفت. در دستگاه یا از کنم خدمتون در واشنگتن این تهدید همیشه تا به امروز جنبه کاربرد سیاسی داشته و نه بیشتر، و امیدواریم که وضعیتی در ایران به وجود بیاد، یعنی حکومت ایران بشینه و عقب نشینی بکنه، ناچار بشه یا هرچی هر اتفاقی بیفته. درسته که در این بنبست قرار گرفته که بعد جواب پیروان خودشون رو چه خواهند داد بعد از این همه مدت که به قول معروف رجزخانی در برابر غرب هست و بعد عقب نشینی رو چجوری توجیه خواهند کرد، این مسئله خود گردانندگان حکومت ایران هست. اما امیدواریم در ایران پیش از این که فاجعه ای رخ بده، درگیر جنگی بشه، وضعیتی پیش بیاد که حکومتی مسئول بهره‌مند از خرد بر سر کار باشه و بتونه مسائل خودش رو در عرض کنم عرصه منطقه‌ای و بین المللی حل کنه. طبعا بحران منطقه درست متصل هست با آنچه که در ایران میگذره، اثر خواهد گذاشت. طبعا آنچه که در سوریه میگذره پیامدهایی برای حکومت ایران خواهد داشت، امیدبخش هست برای مردم ایران. طبعا نگرانی های کشورهای عرب روز به روز نسبت به برنامه اتمی ایران رو به افزایش هست و روز به روز نسبت به گسترش نفوذ سیاسی حکومت ایران در عراق که میدونیم نوری المالکی رو در واقع کشورهای عرب جنوب خلیج فارس فرستاده تهران و مأمور تهران میدونن، اینا همه اسباب نگرانی این کشورها هست و اسباب نزدیک شدن اونها هست به اسرائیل که میتونه به هر حال نقطه مثبتی هم باشه در تحولات منطقه. و در بخش دیگه هم ترکیه رو داریم و در این وسط حکومت ایران هست که ایران رو هرچه بیشتر و بیشتر مردم ایران رو منزوی‌تر میکنه از بابت داد و ستدهای منطقه‌ای و بین المللیش، و این همون چیزیست که ضربه اولش متوجه مردم ایران و صفحه مردم ایرانش. بله جناب آقای دایی،
آقای چالنگی اشاره‌ای داشتند به نقض حقوق بشر در ایران. فکر نمی‌کنین نقض حقوق بشر در ایران به نوعی از طرف غرب به گوشه رانده شده و بیشتر مسئله هسته‌ای در واقع برای غرب مهم هست، در حالی که اگر بر فرض محال جمهوری اسلامی دست پیدا بکنه به سلاح اتمی، آیا واقعا جمهوری اسلامی این توان را خواهد داشت که با بمب اتمی به کشورهای غربی حمله بکنه؟ عرض کنم که به اعتقاد من غرب نقض حقوق بشر در ایران رو به گوشه نرانده. به این معنا نیست که اگه مثلا برنامه هسته‌ای برای غرب مهم نبود بیش از این توجه بگه به نقض حقوق بشر، چه بسا اصلا همین مقداری هم که الان میگن اصلا نمیگفتن اگه جمهوری اسلامی تهدیدی نبود. بنابراین این دوتا زیاد با هم تضادی نداره. اما آقای چالنگی درست فرمودن بله. که ببینید تحریم ها به اندازه کافی جلوی جمهوری اسلامی رو برای دستیابی به سلاح هسته‌ای نخواهد گرفت. اینو خود جمهوری اسلامی هم میدونه، برای همین کوتاه نمیاد. با تحریم های کنونی علارغم همه فشارهایی که از جمهوری اسلامی 40 تا 50 میلیارد دلار در سال درآمد داره، با دور زدن تحریم ها و روش های دیگه درآمد داره و برآوردش اینه که به مرور زمان در 5+1 ممکنه شکاف بشه، تحریم بیشتر از این نتونن بکنن و یک سال تا دو سال مونده به بمب اتم دسترسی پیدا کنه. حالا که این همه هزینه داده پس این باقی مانده راه را هم خواهد داد. اما به غرب که برسیم، در غرب هم داره مطرح میشه که تحریم های کنونی جلوی جمهوری اسلامی رو نخواهد گرفت. خب اونهایی که طرفدار مماشات با جمهوری اسلامی هم میگن ببینید تحریم ها بیفایده است، پس تحریم ها رو کنار بذارید، به جمهوری اسلامی امتیاز بدید، نفوذش رو در منطقه بپذیرید، باهاش کنار بیاید، مثل همونطور که با چین کنار اومدید، قبول کردید که چین یک ابرقدرت منطقه‌ای در سال 1973-74 که اومدید باهاش کنار اومدید، با جمهوری اسلامی هم کنار بیاید. این راه حل. بله. راه حل اینه که دومش اینه که به طرف جنگ برن، یعنی حمله نظامی به طرف دستی. به اعتقاد من خیلی بعیده در شرایط کنونی، بستگی به فاکتورهای متعددی داره که ببینن چه اهرمایی دارن. اگر رژیم بشار اسد سقوط بکنه اهرمای فشار غرب بیشتر میره، احتمالا نیازی به حمله نظامی هم شاید نخواهند داشت. یعنی با در واقع با سرنگونی رژیم سوریه ایران به انزوا خواهد کشیده شد به نظر جناب عالی، یا دست برخواهد داشت از برنامه اتمی؟ نه خیر، نه ببینید این دوتا دروی یه سیکن. جمهوری اسلامی برای چی برنامه هسته‌ایش رو میخواد؟ که بتونه از دنیا باج بگیره، تسلط منطقه‌ای داشته باشه، کسی به قول خودش جرأت جسارت به جمهوری اسلامی نشه بشه. بنابراین سلاح هسته‌ای یک اهرمه، یک وسیله است. از اون طرف حزب الله و نمیدونم جهاد اسلامی اتحاد با سوریه به چه دردش میخوره؟ به همین درد میخوره که بتونه از اینها برای به هم ریختن منطقه، باجگیری از دنیا و تسلطش به منطقه استفاده کنه. بنابراین برنامه هستی تسلط منطقه دروی یه سکن. وقتی که جمهوری اسلامی اگه بشار اسد را دست بده، محور به قول خوش مقاومت، یعنی نقطه مرکزی، محور مرکز ثقل و سیاست های منطقه ایش از بین میره، تضعیف خواهد شد، اهرم فشار و باجگیری نداره. چون الان وقتی بهش میگن که آقا ممکنه حمله کنیم، این میگه من با استفاده از حزب الله و نم سوریه و فلان اسرائیل رو تهدید میکنه، منطقه رو تهدید میکنه. خب وقتی این اهرم ضعیف بشه، طبیعتا اهرم فشار جمهوری اسلامی پایین میاد. یعنی عقب نشینی میکنه در واقع جمهوری اسلامی از برنامه اتمیش اون موقع. حالا یکی از عوامله، ببینید من حرف این که حرف گری سیمور مشاور ارشد آقای اوباما که تا چند هفته پیش مشاور ارشد ایشون بود رو میپذیرم. 3-4 سال ایشون مشاور ارشد کاخ سفید بود، حرفی زد به نظر من درست. میگه جمهوری اسلامی فقط در یک حالت، در یک حالت کوتاه خواهد اومد و من فکر کنم درسته. احساس کنه داره سقوط میکنه، اونم در چه موقعیه؟ یا ببینه مردم شورش خواهند کرد میندازنش، یا اینکه احساس کنه ما بهش حمله نظامی خواهیم کرد، تاسیساتشو میزنیم. در هر دو صورت رژیم ایران سقوط خواهد کرد. بنابراین وقتی که بفهمه ما جدی هستیم کوتاه خواهد آمد. فعلا غرب به اونجا نرسیده، سوریه را از دست بده ضعیف‌تر خواهد شد، اما فقط از دست دادن سوریه باعث کوتاه آمدنش
و سرکشیدن جام زر میشه. فقط این نخواهد بود، عوامل دیگری هم هست، ولی گام بسیار مهمیه. بله جناب آقای چالنگی، فکر میکنین انتخابات پیش روی ایران تا چه حدودی در واقع تاثیرگذار بوده بر مذاکرات هسته‌ای و در آینده تا چه حدی تاثیرگذار خواهد بود؟ آیا واقعا بعد از انتخابات روش و رویکرد جمهوری اسلامی و شیوه مذاکرات جمهوری اسلامی فکر میکنین تغییر خواهد کرد؟ بله، این چند سوال، این که مربوط به آینده هست که شیوهش تغییر خواهد کرد، دست کم الان قابل پیش بینی نیست. بذارید از اول سپرسش اولتون برسیم. بله. به این مسئله که این انتخابات پیش رو به هر حال انتخاباتی است که برای مردم کاملا روشن هست. من میگم مردم، یه دست کم بخش بزرگی از مردم ایران با تجربیاتی که داشتن این هستش که از این انتخابات راه حلی برای مسائل مشکلاتشون بیرون نخواهد اومد. یعنی حکومت ایران، نظام سیاسی ایران در پی، من بارها اینو در برنامه‌های خودم گفتم که در نوشتن قانون اساسی، در زمانی که می‌نوشتن قانون اساسی جمهوری اسلامی رو، من و گروهی که داشتیم در اونجا بودیم از طرف تلویزیون ایران و شاهد نوشتن این قانون اساسی بودیم، چه شد که این دو عامل متضاد کنار هم قرار گرفت، یعنی ولایت فقیه و جمهوری، ریاست جمهوری که می‌دونیم به هر حال آمده از تمدن یا فرهنگ یا دموکراسی غرب یا هر چی هست. الان این دوتا وقتی کنار هم هستن با هم مداراشون طبیعی بوده و هست در نهاد، در ریشه که برای حفظ نظام هست. اینی که هر کدوم از این آقایون به ریاست جمهوری میرسه، دامنه مخالفتش تا دیوارهای نظام هست. اونجا که احساس کنه به سقوط نظام ممکن منجر بشه، خب برخواهند گشت، مثل آقای خاتمی نمونه بسیار روشن میشه. از درون این جدال ریاست جمهوری و انتخابات ریاست جمهوری راه حلی برای عرض کنم مسائل و مشکلات مردم بیرون نخواهد اومد. کما اینکه شما همین الان که نگاه کنید، کمتر از 3 ماه مونده به انتخابات، هیچ نامزدها اولا مشخص نیست که به جای خود، هیچ برنامه مشخص و عملی عرضه نشده برای اینکه بگن آقا مثلا فرض کنید ما برای گرونی چه راه حلی داریم. از کنم خدمتون برای اون یکی مسائل بهداشت راه حلی داریم. این داروی فاسدی که در ایران روزانه صدها نفر رو روانه گورستان ها میکنه چه راه حلی داریم. موضوعات و مسائل انتخاباتی همیشه در کشورهای آزاد هم این چیزا بوده. اینا در موضوع انتخابات اینه که یه جناحشون میگه من اسنادی دارم علیه اون یکی افشا میکنم، اون یکی هم میگه نکنید این کارا را، هیچ کسی دست به افشاگری نزنه. رهبری نظام هم میگه که آقا بهتره که ساکت باشید و به حفظ نظام و مسائل نظام فکر کنید. بنابراین اون چیزی که قابل پیش بینی هست این هست، یا قابل، یعنی میشه تأکید کرد برش با توجه به انتخابات آخر، انتخاباتی که بود آقای احمد نژاد دوره دومش، این هستش که در این انتخابات راه حل بیرون نخواهد اومد. اگر در بر همین پاشنه بچرخه، که بر همین پاشنه خواهد چرخید در صورت ادامه نظام، باز تعیین کننده سیاست های به قول معروف کلان یا هر چه هست خارجی، باز در دست ولی فقیه هست. اون که تعیین میکنه ایشون هست، گروه ایشون هست، مشاورای ایشون هست، رئیس جمهور هم باز یک کسی خواهد بود، مثل یکی از همین آقایون به گفته خود خاتمی کارگزار بیشتر نخواهد بود. حالا گیرم که آقای احمدی نژاد 4 تا چی میگن نافرمانی هم کرد، اما نهایتا به هر حال رئیس جمهور فقیست، رئیس جمهور نظامیست که حرف اول آخره درش کسی بالاتر از رئیس جمهور میزنه. در مورد برنامه اتمی هم اگر همین دلبر جانان من برده دل و جان من برده دل و جان من دلبر جانان من باشه، در به هر دلیل همین سیاست مماشات رو پیش بگیره و جمهوری اسلامی طبعا همین راهی رو که داره میره ادامه خواهد داد، به اضافه اینکه مدت زمان مورد نیازش رو طبعا دیگه یک جایی تموم خواهد شد و در دور آینده به احتمال بسیار زیاد اونطور که کارشناسان میگن نبنده
به سلاح اتمی هم دست پیدا خواهد کرد. بنابراین بخوام خیلی کوتاه بکنم اون چیزی که گفتم خدمت شما، انتخابات ریاست جمهوری با تجربه‌ای که مردم در این مدت بیش از 30 سال دارن حل کننده مشکلات مردم نخواهد بود. اینی که الان وضعیت رو به جوری در آوردن که اگر آقای رفسنجانی مثلا بیاد گشایشی خواهد شد، یا اگر آقای خاتمی بیاد درخواست میکنن بیاد گشایشی خواهد شد، حیرت آور هست برای کسانی که مصالح مردم ایران و ایران رو محور نگاهشون هست به رویدادها، چرا که هر دوی این آقایون، چه آقای رفسنجانی چه آقای خاتمی، 8 سال مدت کمی نیست کشور وسیع و عرض کنم ثروتمند ایران در اختیارشون بود. آقای خاتمی هم اکثریت مجلس رو داشت و هم رأی اکثریت مردم رو داشت، ولی خب راه به جایی نرفت. من نمیخوام پرونده ایشون اینجا بهش بپردازم، یا همینطور آقای رفسنجانی. بنابراین از این انتخابات امیدی نمیره که راه حلی برای مشکلات مردم بیرون بیاد. ادامه همین وضعیت هم برنامه اتمی ایران به همین شکل مذاکرات میتونه ادامه پیدا کنه، ولی با این خطر که حکومت ایران هم به بمب اتمی به گفته کارشناسان تا کمتر از 4-5 سال دیگه میتونه دست پیدا کنه. بله جناب آقای دایی، سعید جلیلی دبیر شورای عالی امنیت ملی جمهوری اسلامی ایران و مذاکره کننده ارشد جمهوری اسلامی ایران با گروه 5 به علاوه 1 گفته اگر کسانی میخواهند اعتماد ایران را جلب کنند، باید از رفتارهای خصمانه با ملت ایران پرهیز کنند. آیا فکر میکنین این به نوعی یک چراغ سبزی هست برای مذاکره مستقیم با آمریکا یا با غرب؟ و جناب عالی فکر میکنین انتخابات آینده چه تأثیری بر گفتگوها خواهد داشت؟ و موضوع دیگری که میخواستم از جناب عالی بپرسم اینه که در خصوص مسئله حقوق بشری و مسئله تحریم‌ها بر سر مسائل اتمی بود، همچنان که مستحضر هستید در برمه یا میانمار تحریم‌هایی شد و موضوع حقوق بشری بود که میبینیم الان در کشور برمه یک سری اصلاحات رخ داده، اما در کره شمالی تحریم ها به خاطر برنامه اتمی بود. همچنان که میبینیم برنامه اتمی به پیش میره و مردم دارن از گرسنگی در واقع جان میدن. آیا فکر میکنین ایران هم اینجوری خواهد شد در واقع مثل کره شمالی؟ عرض کنم که من دفعه قبل که صحبت کردم یه نکته رو کامل نگفتم. گزینه هایی که دنیا داره و اونم اینه که حمایت بکنه، همونطور که آقای چالنگی فرمودن، از مبارزات مردم ایران بسیار مهمه. این نقطه حساس حکومته. اما در مورد مطالبی که سعید جلیلی گفته که برای اینکه بتونیم به نتیجه برسیم آمریکا باید بیاد اعتماد ما رو جلب بکنه، ببینید توی فرهنگ آخوندی و این حکومت ما یه واژه هایی داریم که هر کدوم معنای خودشو داره. چون ببینید مثلا اینا تقلب میکنن تو انتخابات، مثلا یه دفعه 15 میلیون رأی و این ورور میکنن، اسمش میذارن بد اخلاقی. خب این واژه مخصوص این حکومته. حالا این بحث اعتماد سازی که آخوندها مطرح میکنن در رابطه با غرب، این یه کده. کدش یعنی چی؟ حرفی که لابیست هاش هم میزنن. اینا میان میگن که ببین آمریکا با جمهوری اسلامی دعوای اساسی که نداره. این که جمهوری اسلامی کوتاه نمیاد اینه که غرب مثلا میخواد رژیم ایران رو سرنگون کنه. شما رفتید مثلا مصدق رو کودتا کردید، در زمان جنگ به عراق اسلحه دادید و از این صحبت ها، ما به شما بیعتمادیم. برای همین سر مسئله هستی هم کوتاه نمیام، چون میگیم اگه سر اینم کوتاه بیام شما یه راه دیگه وارد میشین که ما رو ساقط کنید. پس بیاد چیکار کنید برای حل مسئله هستی؟ بیاد اعتماد ما رو جلب بکنید. چجوری اعتمادمون رو جلب بکنیم؟ وقت اینجا یه لیست بلند بالایی از درخواست های حکومت، یکی این که مخالفین رو هیچ وقت حمایت نکنید، بهشون میدان ندید، به ما تضمین امنیتی بدید، تو منطقه ما رو به رسمیت بشناسید، یه لیست بلند بالا. هرچی هم غرب کوتاه میاد لیست این آخوندها طولانی تر میشه. شما نگاه بکنید به رفتار همین اصلاح طلبها داخل ایران نگاه بکنید. اینا هی دارن هر روز به خامنه ای التماس میکنن که اجازه بده من تو انتخابات.
خامنه ای محل نمیگذاره، فقط لیست درخواستاش رو افزایش میده، برید از موسوی و کروبی براءت بگیرید، نمیدونم فلان کنید فلان. یعنی آخونده کارشون اینه، از دنیا باج میخوان، میگن به ما بیشتر امتیاز بدید تا ما کوتاه بیام. اینا هم هی امتیاز میدن. به گفته آقای خاویر سولانا میگه دولت آمریکا به خاطر این از مردم سوریه حمایت نمیکنه در مقابل بشار اسد، که مثلا سر مسئله هستی به جمهوری اسلامی توافق برسه. یعنی داره باج میده به جمهوری اسلامی. یک کلام ببینید، اینا دارن باج میگیرن جای مختلف، ولی میگن این میزان باجی که به ما میدید که مخالفین ما رو حمایت نمیکنید، تو سوریه هم مردم حمایت نمیکنید، تو عراق دست ما رو باز گذاشتید، علارغم قدنامه های شورای امنیت جلوی حزب الله رو نگرفتید، تمام اینها اینا باجیه که دادید، کمه، به ما باید بیشتر بدید. بنابراین این مسئله اول. دوم، آیا ایران کره شمالی خواهد شد؟ در مورد برمه متفاوت، تحریما کارساز بود واقعا، کمپانی های نفتی اومدن توافق رسیدن با ژنرال ها یه مقداری فضا رو باز کنن. خانم آنگسوچی دیدید که الان ایشون وارد سیستم سیاسی شده. تفاوت داره، ژنرال های برمه رو با آخوندها یکی نکنیم. اما آیا ایران کره شمالی خواهد شد؟ نه خیر. به چه دلیل؟ اولا یکی از دلایلی که کره شمالی برپا مونده با گرسنه کردن مردمش چینه. چین 60% 70% غذای اونجا، 40-50% سوخت کره رو تامین میکنه. دوست اگه کره شمالی سقوط بکنه، دو تا کره متحد خواهند شد با سیستم غربی مثل کره جنوبی خواهند شد. این میشه همسایه چین با 40-50 هزار سرباز آمریکایی اونجا، برای چین خطرناکه. نمیخواد. ما در ایران نداریم کسی که مثل چین بیاد حافظ جمهوری اسلامی باشه. یک. دوم، شما کی در کره شمالی شنیدید مردم تظاهرات کنن، جنبشی مثل 4 سال پیش باشه؟ صدها هزار زندانی سیاسی، روزنامه، چندین هزار تبعیدی. همین الان تو ایران نگاه بکنید چه صداهای بلنده در خارج کشور، داخل سیستم شکافه. هیچ کدوم اینها در کره شمالی یک میلیونمش هم وجود نداره. سناریو کره شمالی در ایران تکرار نخواهد شد. آخوندا بر این اساس اینو تبلیغ میکردن که اگه به ما فشار بیارید سیستم یک پارچه تر و متحد تر خواهد شد. این حرفی بود که میزدن که غرب مبادا اینها رو تحریم های سفت و سخت نکنه، بهشون فشار نیاره. میبینید که الان چند سال تحریم ها افزایش پیدا کرده، به جان هم افتادن، همدیگر رو دارن میدرن، دارن همدیگر زندانی میکنن، میکشن. به چه وضعی افتادن؟ بنابراین حکومت ایران حکومت دیکتاتوری مدرن امروزی یا حتی قرن بیستومی نیست، حکومت ملوک و طوایفی عصر حجر، سیستم ولایت فقیه شکست خورده، چند تکست منزوی. مردم ایران رو با مردم کره شمالی یکی نکنید. مردم ایران بهترین اپوزیسیون رو داشتن و دارن، انواع و اقسام گرایشات هستن، بسیار هم فعال هستن. بنابراین من خیلی به آینده امیدوارم. مردم ایران سختی خواهند کشید. من حرفامو بخوام خلاصه بکنم، تحریم ها موقعی قابل دفاع برای مردم ما و موقعی برای غرب مفیده، همراه باشه با حمایت از مبارزات مردم ایران برای کندن این حکومت. با این حکومت هیچ وقت نمیتونه غرب به توافق برسه، به این امیده که تحریم ها مثلا اینها رو به میز مذاکره بیاره سازش کنن. امکان نداره. تو این 33 چند سال هیچ حکومتی در جهان با خونده به توافق نرسیده. هنوز قرارداد صلح با عراق امضا نکردن بعد از 20 چند سال. این حکومت فقط با کنار رفتن که صلح و آزادی به منطقه برای دنیا و آرامش و دموکراسی و رفاه برای مردم ما میاد. راه دیگری نیست. غرب متحد ماست، این رو باید درک بکنه، باید به ما کمک بکنه مردم ایران تا از شر این حکومت هم مردم ایران راحت بشن هم مردم جهان. پس شما بر این اعتقاد دارین و بر این باورید که غرب باید در واقع پشت مردم ایران رو بگیره و مردم ایران در واقع حساب باز کنن روی غرب برای از بین بردن و سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی ایران. کمک، ببینید من هیچ وقت اعتقاد ندارم که غرب یا هر کشوری میتونه به نفع ما بیاد حکومت عوض کنه. نه خیر، کمک بکنه. مثال خیلی سادهش 4 سال پیش جنبش سبز، میلیون ها نفر تو خیابون، آقای اوباما رفته نشسته با اینا مذاکره میکنه، به اینا امتیاز میده، تضمین امنیتی به اینا داد. به کجا رسید آقای اوباما؟ به هیچ جا. همون موقع نمایندگان مثلا جنبش سبز این اصلاح طلبا در آمریکا میگفتن مردم حمایت نکن، ما میگفتیم باید حمایت بکنه.
باید آمریکا از گروه‌های اپوزیسیون، همه گروه‌های اپوزیسیون حمایت بکنه، امکانات در اختیارشون بذاره، امکانات رسانه‌ای در اختیارشون بذاره، بگذاره اینا فعال بشن، صداشون به مردم ایران برسه و موقعی که مردم الان فعال هستن بیشتر حمایت بکنه، آدمای حکومت رو تو خارج را نده، بهشون امتیاز نده، مذاکرات رو قطع کنه. این مذاکرات بیفایده است، به هیچ جا نخواهد رسید. باید از مردم ایران حمایت بکنه و بله. ما باید اونایی که اینو گناه میدونن حمایت غرب رو، اصلاح طلبایی هستن که خودشون کمک میگیرن غرب برای حفظ این حکومت. بله. و کوتاه جناب آقای دایی، در خصوص انتخابات پیش رو میخواستم جناب علی صحبتی داشته باشین که آیا تاثیرگذار خواهد بود بر روند گفتگوهای پنج به علاوه یک و جمهوری اسلامی ایران و کلن سیاست کلی رژیم جمهوری اسلامی؟ ببینید، انتخابات اون چیزی که خامنه ای میخواد، دوست داره یا ولایتی یا قالیباف بشن رئیس جمهور با کمترین تنش. خب احمدی نژاد داره بازی در میاره، مملکت در شرایط بحرانیه، مردم در حال شورشن، احتمال بروز مسائلی در جریان انتخابات زیاده، به خاطر که اختلافات داخلی اینها بالاست، تحریم ها هست و رژیم ورشکست هست، احتمالات هست. ولی اون چیزی که احتمالش بیشتر از همه هست اینه که کماکان خامنه ای و سپاه دست بالا رو داشته باشن، کاندید مورد نظر خودشون رو تثبیت بکنن، از تو صندوق ها بکشن بیرون، سعی بکنن به اصطلاح با یک پارچه تر بکنن سیستم رو با خامنه ای و سپاه. من ذره ای در جبین سپاه و خامنه ای رو نمیبینم که بخوان از تو انتخابات کاری بکنن که به طرف سازش با دنیا یا امتیاز دادن به مردم برن. از این انتخابات هیچ چیزی نصیب ملت نخواهد شد، مگر اینکه در جریان دعواهایی که اینها با هم دارن فضا ایجاد بشه، مردم بتونن نارضایتی خودشون رو ابراز بکنن. مثل 4 سال پیش، خود انتخابات هیچ فایده‌ای برای مردم نداره. ما 30 سال تجربه کردیم، فهمیدیم این نمایشات فقط برای گرم کردن نمایشات آخوندی به درد ما مردم ایران نمیخوره. بله، خیلی متشکر از جناب علی. جناب آقای حسن دایی، نویسنده و تحلیلگر سیاسی، شب خوشی داشته باشید. شبتون خوش. خدا حافظ. خیلی متشکر. جناب آقای چالنگی، وقت برنامه متاسفانه به پایان رسیده، ولی به عنوان آخرین سوال از جناب علی خواستم از جناب علی بپرسم که وضعیت منطقه و انقلاب‌هایی که در منطقه هست، علل خصوص مسئله سوریه که بدون شک بنا به نظر تحلیلگران سیاسی به سرنگونی بشار اسد خواهد انجامید، فکر می‌کنین وضعیت ایران به چه سمت و سوی خواهد رفت و آیا مردم ایران از انقلاب‌های منطقه چگونه استفاده خواهند کرد به نظر جناب علی؟ و در پایان، آیا واقعا نظام جمهوری اسلامی قابل اصلاح است؟ ببخشید، سوال آخرتون نشنیدم. در پایان آیا واقعا نظام جمهوری اسلامی با انتخابات و بی انتخابات و با حضور سران رژیم کنونی، آیا واقعا قابل اصلاح هست؟ ببینید، از همین آخری که شروع کنیم، خب این نکته ایست که بسیار روشن هست که این حکومت اصلاح پذیر ایرانی نیست. این رو نه تنها من میگم و من کسانی که همسوی فکری با من هستن، بلکه کسانی که در خود نظام مدتی به این امیدوار بودن امروزه میگن. این که ما میگیم اصلاحات، من متوجه نمیشم که واقعا چه چیزی باید اصلاح بشه. اصلاح باید بشه، خب باید ولایت فقیه برداشته بشه از این نظام، یکی از موارد اصلاح هست و هر چی که پیرو وابسته به این نهاد هست، خیلی منظورشون این هست و و و مسائل دیگه. بسیج باید برداشته بشه، اصلاحات باید در حد این باشه که مردم امنیت شغلی، امنیت جانی، امنیتی در زندگی شخصی داشته باشن. اصلاحات یعنی اینکه مردم ابتدایی ترین آزادی ها که پوشش خودشون هست داشته باشن. اصلاحات یعنی این هاست دیگه. اینها رو شما وقتی بردارید، خب نشانه ای از نظامی به عنوان جمهوری اسلامی و ولایت فقیه نخواهد. خیر، به هیچ وجه امیدی نیست به بله. اصلاحات. نظام های مثل نظام ایران وقتی شروع به اصلاحات میکنن، بلافاصله واقعی فرو خواهند پاشید. نمونه شوروی سابق هست. عرض کنم خدمت شما، یکی این هست
و دوم این که در مورد منطقه میگید. بذارید من از اون ور موضوع صحبت کنم. آقای خمینی یک زمانی این حرف رو میزد و حرف به هر حال منطقی داشت و از نظر من حرف بی منطقی نبود. این که انقلاب اسلامی باعث اون چی که ایشون میگفت بیداری اسلامی شده، باعث جنبش اسلامی در منطقه شده، در جهان شده، همه این صحبت ها به نحوی این حرف درست بود. اما اون چی که ایشون بیداری اسلامی، جنبش اسلامی مینامیدن، خب بخش بزرگیش همون چیزیست که جهان غرب و متمدن و غیر غرب متمدن اون رو تروریسم مینامند. از درونش القاعده بیرون اومد و شبکه‌هایی مثل القاعده. در منطقه حرکت‌هایی که انجام میشه هر کدوم خصوصیات خودشون رو داره. خیلی از این کشورها اول اون تونلی هستن که ایرانی ها در آخرش هستن بعد از تجربه یک حکومت دینی بیش از 30 سال. در خیلی از کشورها این طمع و این گرایش وجود داره برای اینکه حکومت اسلامی یک پارچه برقرار بشه مثل مصر، اخوان المسلمین. اما نهادهایی که در اون کشور وجود داشته مانع از این شده و به سمت یک دموکراسی در حال حرکت است که میشه امیدوار بود در یک روند چندین ساله نظامی شبیه آنچه که در ترکیه هست ازش بیرون بیاد. آنچه که من میخوام با توجه به همون حرف اول آقای خمینی که بهش اشاره کردم بگم، ببینید آنچه که الان جهان به عنوان مشکل اساسی خودش میدونه، از شبکه القاعده و اعوان انصارش بگیرید، در یمن بگیرید، در عربستان، در کل منطقه ناآرامی‌های ناشی از اعمال و کردار گروه های اسلامی در اونجاها و جاهای دیگه جهان، خود غرب و همه اینجاها، اینها دقیقا سرچشمه ایدئولوژی کشور میگرده و همون حرف آیت الله خمینی. یعنی حکومت ایران جمهوری اسلامی حرف بی ربطی نیست این که بعضی از مسئولان میزنن، الهام بخش تمام کسانی هست که به سوی این اعمال میرن. حکومت اسلامی ایران اسمشو میذاره بیداری اسلامی، ولی واقعیت عمل کرده جز ایرانی و تروریسم و مخلفاتش نیست. بنابراین همچنان که شوروی سابق امید بخش تمام سازمان ها و گروه ها و احزاب کمونیست بود، حتی احزاب مخالف شوروی، تا زمانی که شوروی وجود داشت این احزاب زندگی میکردن، فعالیت میکردن. از آقای برلینگوئر بگیرید در ایتالیا که حزب کمونیست ایتالیا بود، تا عرض کنم بود در فرانسه و جای کشوره. اما به محض فروپاشی شوروی تمام اینها یخ شد و فرو رفت به زمین. حکومت ایران یعنی این نظر وجود داره که سرمنشأ تمام این مشکلات هست که این گوشه و کنار جهان، از یمن بگیرید تا اسپانیا تا عملیات تروریستی 11 سپتامبر در آمریکا، سرمنشأ امیدبخشش حداقل و نه حتی کمک‌های مالی و اینها به کنار، حکومت ایران هست. از درون این انتخاب، یعنی تا زمانی که این حکومت هست، امیدی به عرض کنم فروکش کردن این موج واپسگرایی مصیبت زای اسلامی در جهان نخواهد رفت. حکومت ایران هیچ نوع سر سازشی با عرض کنم خدمتتون روند تمدن چه در خود منطقه و چه در عرض کنم خدمتتون سطح بین المللی نداره و هیچ امیدی به اصلاحش اشاره کردم نیست. حکومتی که حتی از نظر مذهبی شخصی مثل آقای مصباح یزدی صاحب نفوذ هست، حرفی میزنه که این شرکه با معیارهای اسلامی، که مخالفت با ولایت فقیه در حد شرک بلاست، که در واقع خود این حرف شرکه با معیارهای اسلامی که بنده شما و بقیه میشناسیم. خب این حکومت وقتی چنین بشه، به این شکل بره به طرف محوریت یک فرد، خب این نشونه خیلی مسائل هست. چون این حکومتی به فکر چاره اندیشی برای رونق بخشیدن به زندگی روزمره مردمی که برش حکومت میکنه نیست و روند مخالف جدایی مردم رو از حکومت ما چنان میبینیم از سالیان سال پیش. من خلاصه کنم خدمتتون در همین ادبیات ساده، شما هر ایرانی از هر طبقه بدون اینکه فکر کرده باشه خیلی ساده عادی همیشه میگه آقا اینا رفتنی نیستن، آقا اینا حالا هستن، آقا اینا این کاری. این کلمه اینا رو که به کار میبرن مردم،
من دوست دارم بینندگان توجه کنم، این نشوندنده فاصله عمیقی هست که مردم با این حکومت دارن. اینا رو همیشه با سوم شخص جمع میگه، یعنی درست این راجب کسانی که اومده باشن جایی رو اشغال کردن صحبت میکنه اینا. بله. و وقتی وضعیت در کشوری مثل ایران چنین هست، طبیعی هست که چنین حکومتی پایه‌های خودش رو لرزان می‌بینه، نیازمند بمب اتمی می‌بینه، اما توجه نداره که بمب اتمی ضامن بقای هیچ حکومتی نیست، همچنان که ضامن بقای اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی نبود. بله، خیلی متشکرم از جناب علی. جناب آقای جمشید چالنگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، شب خوشی را برای شما آرزومندم. بله، و در پایان، گری سیمور، مسئول سابق کنترل تسلیحات و سلاح‌های تخریب جمعی دولت باراک اوباما، میگوید بین طرف‌های حاضر در مذاکرات و اهدافی که دنبال می‌کنند یک تفاوت بنیادی وجود دارد. هدف دیپلماسی ایران این است که نشان دهد مذاکرات پیشرفت می‌کند، بنابراین تحریم‌های بیشتر توجیهی ندارد. به علاوه اگر به نظر برسد مذاکرات پیشرفت می‌کند، به ایران کمک می‌کند مانع از سقوط بیشتر ارزش ریال شود. هدف دیپلماسی 5 به علاوه 1 این است که نشان دهد ایران نامعقول و فاقد انعطاف است، بنابراین تحریم‌ها باید بیشتر شود و این روند ادامه خواهد داشت. به نظر سیمور، بعضی فکر می‌کنند سقوط حکومت بشار اسد باعث رادیکال شدن حکومت ایران و پیگیری بیشتر برنامه هسته‌ای خواهد شد، اما او گفته است که سقوط اسد احتمال توافق هسته‌ای را زیاد می‌کند، چون آیت الله خامنه‌ای در انزوا و فشار بیشتری قرار می‌گیرد و ممکن است با عقب نشینی تاکتیکی این فشار و انزوا را کاهش دهد. آخرین مذاکرات اتمی ایران با گروه 5 به علاوه 1 در آلماتی قزاقستان بدون نتیجه پایان یافت. این بود برنامه صفحه دیگر. تا دیداری دیگر، همه شما را به خدا می‌سپارم. شب خوشی داشته باشید.